از 11 اصلا خیلی وضع شده حالا چطوری گم بالا میشینه بالا اینا رو ببین لحظه قیمت دارم که غذا رو عالیه جای هلو 90 تومن این بالا بشه حالا چقدر کافی داره مقاله نگاه هنوز پره اون داغ تنوری نگاه بالا 7 طبقه بیاورده نگاه زیر کرسی حالا تکی بشه داشت کرسی که حتی خواهم کنیم حالا ما باقو نگاه کنیم قشنگ میده چهار ترامبا سایتان
نگاه